روزتون بخیر. امروز داشتم توی مقالات میدیدم سیاره فراخورشیدی پیدا کردم به اسم WASP 76b که این توش بارش آهن ما داریم. در واقع اینقدر درجه حرارت این سیاره بالاه که فلزات توش تبخیر میشن و به صورت بارش میان پایین و این بارش آهن چیز جالبی بود. من گفتم حالا اینو ما شبیه سازیش بکنیم که روی زمین بارون آهن اگر بیاد چه اتفاقی میفته. خب من میام وضعیت گرافای نرمال زمین رو اینور باز میکنم. خب از اینجا ما میتونیم باران هر جنسی که بخوایم داشته باشیم. باران آب، من اینو میذارم رو آهن، مقدار جرمش هم بیشتر میکنم که سریعتر نتیجهش رو ببینیم. خب اولین بارش آهنمون رو ما اینجا روی زمین داشته باشیم. خب میبینیم این داره کم کم میره به زمین نزدیک میشه. ببینیم این بارش آهن با زمین چیکار میکنه. خب ضربه خورد و تأثیری که گذاشت این سمت دما میبینیم به شدت یهو رفت بالا بر سر ضربه و نقطه ضربه اینجا مشخصه و اتفاق دیگه ای نیفتاد. دما هم داره میاد پایین و وضعیت حیاتم فکر نمی کنم حالا خیلی زیاد تغییر کرده باشه. بیام این سمت ببینم وضعیت حیات به چه نحوه. خب میبینیم حدودش همون 92%، یعنی فقط ضربه خورد و توی بازه زمانی حرارتی ایجاد کرد و جاش هم موند. اینجا دما هم یو به صورت مقطعی تا تقریبا 200 درجه رفت بالا و من شبیه سازی رو سریعتر میکنم و با گذر زمان این تا یه حدی هم برطرف شد. خب بریم یه ذره سرعت این بارون آهنمون رو بیشتر کنیم ببینیم حالا چه اتفاقی میفته. خب همون مقداری که گذاشته بودیم مثلا سرعتش رو 8 برابر کردم، 80 کیلومتر در ثانیه با همون میزان بارش آهن. ببینیم حالا اینجا چه تغییری اتفاق میفته. سرعتم کم میکنم و ببین داره نزدیک میشه. خب قطرات باران دارن به زمین نزدیکتر میشن. اوه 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 اوه. یه مقدار ما سرعت رو بیشتر کردیم. ببینید اطراف استرالیا ببینید چه اتفاقی افتاد. عجب ضربه ای. دما تا 6000 درجه یهو رفت بالا و احتمالا رو کل سطح زمین تاثیرشو داره میذاره. دما رو میبینید تلورانسش خیلی زیاد شد. یه ذره من شبیه سازی رو سریعتر میکنم ببینیم این تا کجا اطراف خودش اثر میذاره. خب اینور میبینیم که نه همه اطراف خودشه، کل زمین رو در بر نگرفت و وضعیت حیاتمونم اومد پایین. اینور تا 46% اومد پایین ولی خب دوباره داره برمیگرده بالا. با خنک شدن زمین داره وضعیت عادی میشه. من سرعت رو میبرم بالا که زمین به وضعیت عادیش تا حدی برگرده و اینجا میبینیم بله الان قابلیت حیات تا 87% برگشت بالا ولی خب استرالیایی دیگه احتمالاً نمونده باشه. من
من استرالیا دیگه اینجا روی این نقشه بالا هم نمیبینم، یعنی اون بارش آهن استرالیا رو نابود کرد. خب حالا دوباره ما بارش آهن داریم، این بار با سرعت یه ذره بیشتر. اینجا همون بارش آهن، همون حجم، سرعتش رو باز بیشتر میکنم، 640 کیلومتر. خب ببینیم این بار چی میشه. شبیه سازی رو من باید خیلی کند کنم، سرعت داره میره بالا و داره این بارشمون میره که انجام بشه. شرق آفریقا تقریبا ضربه داره میخوره و تو همین چند میلی ثانیه اول خیلی شدت ضربه بالا بود. یعنی این باران آهن یه مقدار سرعت اگر پیدا کنه، ببینید چیکار میکنه. اصلا هیچی، اقیانوس‌ها رو که فرستاد تا قاره آمریکا رو پوشوند. اینجا میبینید جای ضربه، ارتفاعی که تغییر کرده، فشار اتمسفر خیلی رفت بالا، ارتفاع اقیانوس‌هامون تا 97 کیلومتر و اصلا هیچ، داغون کرد. من یه ذره سرعت شبیه سازی رو بیشتر کنم، میبینیم این برمیگره به وضعیت عادیش. کل زمین رو میبینید یه مقدار زیادی از زمین رو داره در بر میگیره. وضعیت حیات تا 22% اومد پایین، ولی خب احتمالا زمین باز با این ضربه نابود نمیشه، یعنی احتمالا کم کم برگره به وضعیت عادی خودش با یه بارون. همچنان داره وضعیت حیات بدتر میشه ولی دما داره خنک‌تر میشه، احتمالا وضعیت حیات هم یواشاش بیاد بالا. و این از این. ولی خب زمین پاورجا موند، حالا فعلا با 4% وضعیت حیات، ولی دما داره به تدریج میاد پایین. خب من اینو ریلود میکنم که زمین تر و تازه داشته باشیم، دوباره تستمون رو روی زمین تمیز انجام بدیم. خب این بار با سرعت بارش میبریم بالاتر. گراف‌های زمین و میایم اینجا بارش آهن، اینم که بیشترش کرده بودیم اون موقع و سرعت رو به 600 کیلومتر رسونده بودیم. الان مثلا من به 6000 کیلومتر، حالا یا نه همون 4000 کیلومتر میرسونم، 7-8 برابرش کردم. خب ببینیم این بار چه اتفاقی میفته. فقط شبیه سازی باید خیلی کند باشه که ما از دست ندیم صحنه ای رو. خب الان میبینیم که این بارش فلزات، بارش آهن انجام شده، داره کم کم به سمت زمین میره و ببینیم بعد از برخورد چه اتفاقی میفته. زیر میلی ثانیه ما این برخورد، یعنی در حد چند میلی ثانیه ببینید کل سطح زمین رو داره پوشش میده. این بالا رو ببینید، اصلا کل سطح زمین دما تا 49000 درجه تو نقطه برخورد. این سمت ببینید این داره کل زمین رو این برخورد پوشش میده و یک باران آهن ببینید تقریبا تمام زمین رو پوشش داد. دمای متوسط تا 12000 درجه، ماکسیموم نقطه برخورد 48000 درجه و ببینیم مثلا زمین خواهد موند با این وضعیت. این الان وضعیت زمین رو نقشه میبینید. من سرعت شبیه سازی یه ذره بیشتر میکنم ببینم آیا زمین اصلا پاورجا میمونه. این بالا میبینید که این ضربه داره کل زمین رو پوشش میده.
تأثیرش رو کل زمین بود. مینیموم دمای سطح زمین الان 2700 درجه است و میبینیم داره زمین جرم از دست میده. این برم رو عدد مشخصه، یعنی این ضربه اینقدر شدید بود باعث شد زمین مقدار جرمش رو از دست بده ولی ظاهرا زمین تونست دووم بیاره. بله داره کم کم خنک میشه. پس یک بارش فلزی با سرعت بالا، زمینی که داره یواش یواش خنک میشه ولی جرمش تا یه حد زیادی موند. خب من دوباره ریلود میکنم. این بار همون بارش، ببینیم اگر این بارش فلزاتمون با سرعت بالاتر انجام بشه چه اتفاقی میفته، زمین تا کجا میتونه دووم بیاره. گراف زمین رو اینجا میارم و آهن همون مقداری که بود این بار تقریبا بیشتر از نصف سرعت نور گذاشتم. این بارشی که دیگه با سرعت خیلی بالا داره انجام میشه. شبیه سازی رو باید خیلی کندش کنم زیر میلی ثانیه که بتونم ببینم و اینجا استارت و میبینیم این بارش آهن داره به سرعت خودش رو به زمین میرسونه. با اینکه زیر میلی ثانیه است الان سرعت شبیه سازی من، این داره حرکت میکنه و برخورد انجام شد. خیلی سریع کل زمین رو پوشون. میبینید دما تا 270 درجه، 270,000 درجه، 300,000 درجه زمین بر سر این باره زنده خواهد موند. این ور که داره جرم از دست میده این پایین و فکر نمی کنم این باران فلزات با سرعت بالا بله جرم زمین رو تقریبا متلاشی کرد. بله زمین نموندش دیگه. خیلی خوب ممنون. من یه بار دیگه این عکس رو میارم از این سیاره وسپ 76b که سیاره‌ای که اینجا تو توضیحات ویکی‌پدیا من میدیدم در قفل گرانشی با ستاره مادرشه، یعنی یه سمت همیشه روزه، یه سمت همیشه شبه. دمای سمت روزش تا 2400 درجه بالا میره که این دما سبب تبخیر فلزات سطح سیاره میشه و بارش‌های فلزی روش انجام میشه. ممنونم که ویدیو رو دیدید. خسته نباشید. I think the girls with their nails done now.